برق تو تباهی معلق بی فردا، من نشستم پشت عرابه مرگم. شلاقم از جنس آتیش، شاده ها پر از سرب از آهن اسبم. با درد که بی انتها شدیده، یه بیراه از پیچاده ها رمیده بود. دستمو کردم تو سیاهی، فهمیدم مرز بین دیدن و بلعیدن پدیده رو. تا بوفالوها گذشتن از کنارم، این بیراه های پر از سنگ و لاخ. شکستن استخون چرخ عرابه رو، اما ادامه میداد اسب آهنی. لخت لخت جون، هوای کدر، زرد زرد نور بعدمه. تنفس جرم، آبشار خون، روریه یه ترکیده یه زمین سرنگون. هیچ کس هیچ چیز براش مهم نیست، من می نویسم کسی نمونده پیشم. یگانم فریدم، واحدم، تنها ترینم، ولی واس مصرع بعدی منتظره یه غریبم. غریب قافی است با غین، یه خورده حساسه، بیگانه است با بقیه، یه کلمه ها فرق داره. یه جوری انگاری گرفته همیشه حالش، شبیه من شرایطش مثل خودم تنهاه. چند نفر رو دورت میبینی ناراحتن، واقعا اونقدی که حتی ندارن باشن و جداان. صداهای توی سرشون نمیذارن بخوابن، بی حوصله و بی تحمل، بی قرار و بی تابن. میبینم خانوادم کنارم، خواهر و برادر، یکی جداتر، همه با هم اتفاقا. اینجوری شدم وقتی عالم جامع عمل و تا کرد. شکایتی ندارم، راویم میکنم حکایت. بی طاقت خاطبم که امیدوارم تو خطابم، با اینکه تو کل عالم از همه افسرده ترم. تو اتاقم تو غارم، چشامش که با خودم حرف میزنم، ببینم من درونم چی میخواد ازم. جانمازم، پناهم، سجادم، پهنه و امنه وقتی که روی خاک سجده میره سرم. با اینکه فقط یه بار توی هر ماه میبینمش، آرامش دلم هنوزم قرصه به قرص قمر. قدم زد اون قدم شد، دویدن قلم زد رو زبون، وظیفش شد بریدن. غم گرفت کل شهر و وقت رژه نظامی، قیمت قبل و قلقله تو قرن دیدن. هیچکی ندید گذشتن، رد شد یا بخشید قصاص بر قابلمه تو ظرف. این از جست و خونشو پاک کرد، به من میخندید با دست اشاره کرد. خفه چی نفهمی، روز خوب من دور شد، تار من تو شد، کرد محل کور شد وقتی تماشا زور شد. روز خوب من نیومد، من قهرمان نبودم، خیلی بی‌دلیل و منطقش که من در اومد. صبر من سر من سرد، دست رد تن تو بند اول. فکر جایی هنر برای یک واژه، به امید فردای تاریخ که برای من پاشه. روز خوب من پسریه که تو کودکی مرد، بزرگ نشد و ندید بازی روی پولکی بود. بازار این شهر از این شب کرد شب، که فردای روز بعد شاید روز خوبم سر زد. نگیده اشک خورشید روی کویر آسمون، بچه ها تو زمین بازی تنهان، کسی نمیده تابشون. پیرن پاره رو شده رو تن داغشون، اونقدر که مسابقه دادن با قایقای کاغذی تو آب جو. ای به هم دیگه بعد و بیراه میگن و مک میزنن، از سینه های زمین شیر سیاه پف میکنن خلطش روی گل و گیاه. منم اتفاقی بین اینام، نمیدونم که کی واسه چی مهمه، چی واسه یکیا. میگذرم از اینا با سرعت ثانیه، با دقت دقیقه، ولی برمیگردم پیششون زود. چه مرضیمه دنبال انتقامم، یا میخوام که شکم یقین شه با تحمیل عقیده. تجربه لذت جدا شدن از قبیله، شکار تو بیش جای خوردن کاه تو طویله. خواستم وحشی باشم، سواری ندم به بقیه. زندگی فراتر بره از مرثیه و لطیفه، از انجام وظیفه. دیگه آخرای پاییزه و مرغ ماوی جوجه، همه معتقد به معجزن، منتظرن که خوب شه. من فنرم در میره اگه کیفم خیلی کوک شه. نفرت دوباره میگیره منو در آغوشش، نکم میخوام نازیا یا جامنه یا اینا. اینجا سلاح میسازم مست دا از ادبیات، میزنم به هر جا با هر چی که دستم میاد. میزنم نمیمیرن لعنتیا، نمیمیرن لعنتیا. پیر و زخمی میشن ولی نمیمیرن لعنتیا. اینجا شهر خراس، خون بیگناه ها جاریه تو کوه و جنگلات. منم موندم توش که شده ترک سخت برام، نه از خیر هم بی نصیب نه از شر هم خلاص. همه سخنگو شدن نمونده گوش با من برا، بیشمار گنبدا با اشتهای کف درا، میریم به سمت رهبرا. نلی سورنا بحرام یحیی بام دادم